سلام، خوبی؟ سلامتی؟ خیلی ممنون. ممنون. دست در نکنی. دست من چه سیده؟ زیاد اذیت نکن. مریضی جا مریضی در دیدن لومری در دیدن اون تخو دیفه ناره ایرین نروها این موجل اینجا کت روسی همین چند تا تیر چوبی هم آوردیم که بتایی یه ایبون راست کنی یه سی همین دست در نکنه ممنون خورمون تو برم دست در نکنه میتونم همین ببید هی زور دو روزه Vamos, no vamos a hacer. نه هرچی تری هرچی جرمه اصلا میتونم خیلی ها جرمه گیت که کشکلو منه ده کشکلو ره هم برنز نخواهی نمیره بلیش کی ندارم خامه درشونه باندان چه نیان برنز بخواه خواهی بلیش بنا بالاتر رفت رو بالا یا این رو بالا سری کاونه خواستم بونتش کاونه؟ رفت رو بالا کاونه هم بیر بونتش اما خوش همه چی خالی اصلا خرگوش اصلا این سری صبح دیگه خیلی راحت صدا اینجا اذیت میکنه چیه؟ زیر نار زیرکم دیده سه روز شروع تا ساعت فکرم 9 تا ساعت 12 تا ساعت 12 دیگه سرسی اتفاقا ما داخل فیلم متوجه بودیم ساعتشو خیلی زیاد شیفت صبح و اذیت کننده اصلا خیلی سی همیو تصمیم گرفتن چه بعضا رو انجا خواستیم صبح زیدیم دست در نکنی ماشو دیریت به دست آن را چوبی؟ دیتا نخواستیم هست شوری سام مثلا سای یام پا خاموش نچیدم سای میگه چیه یاد دولم مثلا با سرعت ایرانی به طرف منیده گریزان تا خفاش تا خفاش پر توی من دو عجله ای خواستم دو عجله میتازی نو دیان نو چه زرشو بره یعنی تا باور شیش صبح زید داشت متوجه شد او تا از چه طریقه وارد ها با گرمه خیلی گرمه هوا خیلی گرمه افتضاح
باشم هیچ یعنی تا صبح زوری هرچی همه زورو مثلا اینشو چه دام چکن شو در مثلا نیرانه در ایتاس مثلا ایتی نیچانیسی حالت این داره نه اصلا ایتاس هم بی با دارجا تو ایسو با دارجا بی همه چی بیشتر ایتاس باشه یه نوع پرنده این که پستان دارن نه اونم چه بیان هرچی بیان مخدار زردری مرده باش یعنی قشنگ یعنی آنشا چند ترسه خیلی وضعیت سختیم اتفاقا میخوام از زله میرم همین آن روز آنشا سلام چند تر دردی چی بهتره و بیام بی دوش پسینی ده وضعیت میگاه بند یعنی تا آنشا کاری انجدن ای خفاشل تا صبح زیاد سخت بی حالا ما سعی کنیم خب عجب من بخاطر بچه گم مثلا بچه زره دریمونی ترسن مثلا سعی کردم که مثلا بیارشون نکنم فقط همین 20 صدا حالا سعی کنیم صبح تور سینی بیاریم چه بزنی این پنجریال چه دهیسی نترشو وارد تو دست تو در نکنه تور بیاریم چه تور بهتره یه چیزی جلو هوانی که روز باز خوبه بهتره اصلا خیلی تیجا همین اینه ویدیو میجرزه راشه دوشیده من این برزد همه اینا زیاده آورد خیلی سخته حالا انشالله هم همین صبح سعی کنم که همین صبح تهیه کنم سعی کنم هیچ وقت در از باز نه حالا امشو استثناء هم از نبودن در پنجره که نبودن ما صبح تور یارم در از سعی کنم و نظام مثلا فضای باز بخوازیم کمترین مثلا ایتیال بیان وارد اینو یونیگان زه؟ مثلا من تو فضای بازم خود در زده خاصی داره خیلی اصلا آنشا دم مورد به زنده و آزاره ده خیلی سختی واقعا شرایط خیلی سختی خود رسیدنش کنیم خوبی به جلم دیار نه چون بچه هم دیار نه چه دون چه گم نه خیلی خوبی در زره داری دیار شده چه این مرجع کوزه ایتیلیر زنباسنه زنه داغون اصلا نیلن شو خان تا چند داخل فیلم هم معلومه نیلن شو قشنگ غذا بخوره نیلن شو اصلا هرون شو چشم با مرجع جو کنه دوم برو تره پایان آره بکشوک گناه آدامه تیبیه در دونی چه اینی خواهیم من سیری بون اوه ثابتی بونه بعد اینجا لبا چه نسقی؟ تیرجل سویله؟ سویله همی رج آخره چی خامنه؟ رج آخر بدوچه لعلی چی خامنه یا افراتور چی خامنه؟ باید بنشو مید کنیم بنیم بچو درست بیا شاید این چقدر یه بلوهاش یک نیمه تا مثلا ولی یک نیم کمتر نیستن هر طوری خود ها راستش گرفته تقسیم بندی شما که پالی بیا پالی بیش را بخواد می کاسا اینجا لیوردون نام میروشی بیا هم میری به سایه اتفاقا پیش میره همه موقع سایه دار هم شیفت صبح ایرون سایه دار سایه درخت اطراف شد این داریه دو درست
مرده مالینه خرگوش هم نگاه خود برای پوسه پاچک تا چند بیشتر بکنه صاف تا پوسه باید تا تمام میکنه که سه چند تایی ها سیمان چند تایی؟ باید یک زنجان با یه اینی بلیزنش نگی؟ یه قلبی دوچی؟ قلبی همون پارا بجوشه چی نه؟ من اون سرچه قایی خواستم اساس همین هستی؟ نه با اعتراضم نه سعی ایتیم های سیمانی چش ایتیم اعتراضم بود اوسه آشش نیو درابراز شما خوبی دارم باید هیچه می بیده سرش این تر بیدنتر زیان میخواه زیاد میخوازی یا همون سیمانه خواه سیمان کیلو خیره او سرش یه چند تا پیچه بلوچ کنم ها سیمان شو بچش
باز هی منی شو هسی ما کلی باش یا تیمنا تچیش الان سینما تچیش او سینما برزون باش اوه یه دیگه دایده هم سلامشون ایده شوش تو یه چیه سخت تو مازی بخواد تو؟ همیشه سین چه؟ هم تازه جای دفتر شوش تو یه دفتر شوش تو یایتونه یه تیمیز ایجاد سنینی رایتون اومد ازیر ایرو اکنه مار سیان نیبینم حالا زان نارنم توی عدیتون پر نیه نیاج فضای خالی زیاد ناره فضای خالی ناره چه تی بره ما بهش آخا اینو خلاص حالا فعلا کار نه بیارم تو یه چه ایسا باید میشه نفش کلوفتی سرکن کلوف نمیکنم یه دیگه اونو که باید میکنی یا همسنه میش نه دیگه اونو میکنی یه متر نیمه این 3 مترن تا چند سلام بهش رو رسید کردم کاش بس شو نه کم چه شو مطمئنم کم چند تا آوردیم؟ 8 آوردیم؟ 8 آوردیم کم شده خوب نده؟ آه تا خود دیگه چیز شاید مثلا بیرون پامون ندارم دیدی هر تفته هر چیز این در بود بیرون تایی دارم یه تا میشون که چی تفته جیرون نه تفته جیرون یک و نیم دیگونی که باید بزنم یک و نیم کامله یه چیزا هم راه بزنی این رو باریم تا اندازه مثلا یه بیچ کلن هم اندازه بود شد
این ساکیلو که بالا بود میتونم خیلی هم هوا جمع اصلا میتونم اساسی همی سنة كورنا سنة نونو خفاش كورة شنو كورة نه ما اینجا شوی من خیلی زنم ره دوشوی حتما وضعیت خیلی بهداشتی هست رویادیه رویادی تمام فکرم که نه اصلا بود شوخی کنه ازم 20 تا بار کنم 20 تا هم بیشتر جمعه برای با چون من بی لام چه ایل زیبی مبریسان تا همین دو لام مثلا سو علیزنم در دیوار می بریسان دو زارون چطور بدم خدای میدونی یه ربی چیزی دارم ولی دی قبلش یه سلام تو من یه سال تو من ما گفتم یه تیر یا هی جیلی رد سر سینج خیلی ترسناک بیام نه یه پرنده ترسناکی خیلی خطرناک نیست؟ خوناشام بود خوناشامه؟ پاوسی که زرم مرا خوناشامه زرم مرا ولی مریضی هم هست که از طریق همین فاژل منتقلی بود دونی آره مریض سختی یه قاره یه چیزی که و سخت هم خطرناک هم مثلا همه کشته از طریق خفاش حتی خفاشل آلوده شاید یه خفاش مثلا این خفاش سالمه از طریق خفاش یه ویروسی حالا به هر صورت خیلی ترسیسی نه روشن خفاش علامه نیومده نه بعضی موقع یه روز روشن چه فهمیدید در میرایی تو میخواد نه بعضی موقع ترس باعث بود که کار بدتری رخ بده دنیا چه اصلا ساعت و نظرم تا من جایی که ماشین گردن دارم بری حد
نه مثلا فقط دست خوبی ولی خب با هم با خودش هستیم ولی باز خیلی کار خوبی کردی تشوف ایز نگفتی شو شما زندرش دیار نبونی زی نگو اینگاه شاهم اینچه کوری آن خون نیدیش تصویرشونه الان چه واقعا دیش گوشل شد دنونجه چه آن دی آن اینو بی دندون نداشت دندون داریم متعظم اهمیت و من ایده دانیشه شیرو باجل فوق‌العاده نازک حساسی داره ایسه چه دیمش بیشتر آدم اصلا یه حالت چندش آوری نگاهی خفاش خافی مردان دروی خافی مردان با نظرم باز هم به تو بیشتری ترسید خافی مردان وحشتناکه یا جنگان آخرت رو بی چو بی ولی باز اولی حواست بود از این به بعد به این سیکا میتونم بگم پنجره بوند شما باید پنجره بوندی حتما تا صبح در انشاءالله تور بیرون باید تور بریم بنظرم این لام خاموش بود میان لام خاموش بود نه اتفاقا دانه تاریچی اصلا دونستی خفاشل از طریق امواج حرکتی کنه یعنی تیرشون میبینه از طریق امواج ها مثلا فرض بگیر حرکتی کنه این مثلا شاید مثلا یه میله ایره بود همین به محضی برسه موج او مثلا موج زنه از زنه مدوله اوسی مثلا تغییر جهتیده نمی سریع تغییر جهتیده که اتخاص سرعت خب داره از طریق امواج تغییر یعنی چشم نهارن کوره ولی خب مثلا از طریق اوسه ما هوا خیلی خیلی جا کوه نه ها چون باجهشو زیاد نه بازه زیاد جا کوه در حد یه چه مثلا یه یه سی چه میزه نه بالاخره ترسناک سمدر الان بتر رو یا آقام اصلا بازی تر رو تیم مردی بید تو اصلا سمدر دونه به هیجان دست بنده خافی من یهو ده خفاش دیر نبود نه خیلی ممنون خب سیکیز داشت تخت کنی؟ برای دفعه قبل یه هم سر جشت بی سر تخت بی نه اومدی نه یه ها اومدی و یه چیز سیاه سر تخت تا گوریش گازیره خوبی شده تو به خیلی گذشت لا برای صورت ولی بعضی موقع ترس یه سخته داره یعنی ترس واقعا دست خوش خطر بیشتری پیش یا باسی بود دست خوش من از در نامنده بود فشارشن که زیاده بود و بدتر از اصلا به درد بیماریز خیلی هیجان مثلا این ولی باید آقا از این بعد مواردی ما اینه رعایت کنیم ما هم با تور بیاریم چون اصلا امکان نداره یعنی گرمایی هم واقعا گرم الان فصل گرما ما حتما صبح تور بیاریم با چسب و اینا الله هر چی بخیر گشت بی نردان زنشون هر چی بخیر فعلا اما شد چون نه خیلی ممنونی تمام خواهد خب کامیل دیوان بخورم برم زرا کار حالا اگر یه دیدی یکی دشه یه موضوعی دیدی میرون زیاد نترس بخوشو تو ایران در پنجره در باز کن زیادی نکن تو زرشون حالا یه دیگه خدا عادی الان عادی و بسید یه الکی چه زرشون شما همه خدا الکی بودی زرتونه نه شاید امامون تو چه بیم لا اله الا الله زمان هایده چه من اصلا کار خب بسیاری داشتم شاید نکنم ولی شد تصویر آن نیدی ها دقیقا بازی لازم هم استرس یه چی دو عجل بچه دیانو اونه خواه ها من دکم من ندارم از صبح زی تا حالا تمام زمین به تو تایمی
سایه Tamam çekeceğim bir şey yok. Ondan sonra şey. بیا چه بخواه؟ اگه سایه ایدار گیرنده آگه رشین کاری نه انشالله آباد شد انشالله اگر همه کار ردیف بود
آباد آبادی آباد به چه بخواه؟ این بهش شدادی ولی واقعا قشنگ بود. سایه دارجیلنگ اومد خود واپس اینجوری سایه دارجیلنگ tu ne yazara documentar besimi tu ne yazara documentar besimi موسا و فکر زمستون بی و فکر تلویزیون نبی ها دقیقا خیلی بهتر الان کلانی سایه من پیش تو شد تو نه همه تونه ایجی روی سایه دارجل گیریم همون 3 تا چوده هم 3 تا یک چی دقیقا؟ یکی اولی ها یکی هم جفت دیواجلی ها چون تخته بایدی بزرش نخور خیلی بعد تختش اخوة چنار فعلا يوم تختش اخوة چنار فعلا چه تا بخواد؟ ها فیلم هست؟ چه؟ خیلی ممنون کانای تمیزی چه چار ایوا باش چی خواهی؟ چی عمری کاری بهتر رو بیه سرانه که سره در نگه هر روز یعنی نیر راست نیچه مشغلاتی نه واقعا اون روز سرام خیلی بهتر دیم نسبت به حالا تو سرات هم معلومه زرتیرت پف نارده ازن خوبی اون روز باید شاید خونه خوب شاید خفاشگل خوبه نه شاید هم همون که همون خانم چون بخانه بیداش بیگو به بسترود هم چون میگیریم بستر روز مثلا دردشه تا همین 3 روزه میتونی 3 روز یعنی سخت میگیرین احتمالا سوراخه میلن دا بتینی؟ میلن چیزه؟ بره؟ ایوی ها دادن نیست آن رسمونه تا کنم یه پیله کار دینی؟ ها باید پیله بزنیم سیب زیاد بلند مثل پیله چی نیخوای؟ پیله بلنده اوی
Gözlerinin daha gazı çelik. Ama takaşan. Dısı sarı işte takaşan kızı. Ogłoszeń gościa ze rzeczy.
نه belki neymiş çocukları ne? Sen پیدا خیارش نمی‌کنم می‌بینم سم نیست دوباره بزنی اینجا خیار جل خیلی تو زنجیره روزیرم فعلا چرمون نیستی یعنی الان با حسن شدی چی چرمون رو اصلا بازه ای که تو همی خانم دوستا بیا ببرزیم پاشو گولته اون جپویی خیز دادیم اصلا ابزش یه چند تا راست نجید چند تا جیرو بود سهی یفتیم دوگی روزیرش هیچ تغییر نچرمون خرابی یه بند بره ایلتا بند آه خیلی گوزه خیلی زیبا مثلا ایلتا خیلی زیبا این تالتا چیز سر مرز معلوم این بیتا خیلی زیباش مورد اینجا قشنگ نفت با انزیم همین چیز داره این شو قشنگ گیل شو دست نباتش بزن نفت بخون این زراره بعد همین امسال مثلا گل شوی دارم اصلا همین اون ساله خوشی بود مثلا روشی کنن غیر از درخت تخمه جرن آه تا پویز رسه تخمه شو تا پویز دا تخمه شو رسیم بجای تخمه نیستی خوش بود دا این لگه شو خوش دیگه خیلی جا من لیلی من یادم اینا دست بشو اینجا انسان تو میزه انسان شش شو اینجا رو نمیخوام نه اینجا منم کسی در ترسی مثلا دست یه تیر روشنایی مثلا در بیان خیلی خوب مامان دیگه داخل آشپزخونه دیگه بیساب مامان دیگه بیساب باش بگو بیساب مامان بعد بیمون با اگه خیلی دست بشو نیبر بزنید مامان آتش بزنید ایوه دست خیلی ممنون یه